روزی یکشنبه ملاقات دومی هیئت‌های پاکستان و افغانستان بدون پیشرفت و پایان رسید. بعد تبادل آتش در مرز میان دو کشور در تاریخ 5 می گذرگاه مرزی دوستی که منطقه چمن پاکستان را با قندهار می‌پیوندد بسته است. نظامیان پاکستان میگویند روز جمعه گروهی مشغول با سرشمار اهالی در یک دهه مرزی منطقه چمن مورد آتش نظامیان افغان قرار گرفت و در نتیجه کمش یک کس کشته و 18 نفر دیگر مجروح شدند. تا زمانی که رفتار نظامیان افغان بهبود نیابد گذرگاه دوستی بسته میماند. وقتی آنها واقعا در پی رفع بحران شوند ما تصمیم میگیریم که کی دروازه را باز کنیم. زیا درانی سخنگوی پلیس قندهار گفت که منصبداران پاکستانی سرشماری اهالی را همچون امکان برانگیختن اغوای ضد دولتی در بین ساکنان دهات مرزی استفاده بردند. بعد تیرپرانی مرگبار روز جمعه پاکستان گذرگاه چمن را بست و 3 روز این جانب در دو طرف مرز مردم زیاد جمع شدند. بعضی ساکنان چمن باشد با مشورت مقامات سعی دارند به مکان امن کوچ بندند.